بچه‌ها چطورین؟ خیلی خوش اومدیم به یه ویدیو جدید بعد از مدت ها، بعد از تقریبا 2 ماه که از آخرین ویدیومون که درباره کومان بودش داره میگذره. خیلی خوشحالم که دوباره تونستم برگردم یوتیوب، به خاطر اینکه سرم این مدت خیلی شلوغ بود. حالا در ادامه بهتون میگم چرا. درگیر کارهای گواهینامه و ماشین و کار جدیدم و اینا بودم، خیلی طول کشید. بچه‌ها توی کامیونیتی یوتیوب من بهتون یه قولی داده بودم، قرار بودش که راجع به گواهینامه گرفتن توی ژاپن یه ویدیو بذارم و با هم دیگه درباره‌اش صحبت بکنیم و اومدم که امروز اون قولمو عملی بکنم. اگر که صدای من گرفته نمیدونم، اگر صدای من گرفته منو ببخشید، به خاطر اینکه اینجا هوا سرد میشه، گرم میشه، اصلا نمیدونیم بعد چیا باشیم، چی کار بکنیم. فعلا الان هم که داره بارون میاد اگه معلوم باشه. بچه‌ها قبل از هر چیزی چنلمون 500 نفری شده. خیلی خوشحالم از این بابت، به خاطر اینکه من خیلی فعالیت نکردم توی یوتیوب هنوز و 500 تا سابسکرایب برای این وضعیتی که من دارم به نظرم فوق‌العاده است، چون من هر 2 ماه یه بار شاید ویدیو میذارم. آنچنان فعالیتی توی یوتیوب فعلا ندارم به خاطر اینکه درگیر کارم بودم خیلی و امیدوارم برسیم به جایی که این خانواده‌مون خیلی بزرگتر بشه. منتظر اون روزم واقعا. دمتون گرم و امیدوارم که ویدیوهای بیشتری بتونم براتون آپلود بکنم. تلاشمو حتما میکنم. کلی ایده توی سرم هست، فقط حیف که وقت نمیذاره اینجا. بدون معطلی بریم سر اصل ویدیو. بچه یکی از پرچالش ترین و پرزمان ترین که نه، طولانی ترین کارهایی که من توی مهاجرتم کردم همین پروسه گواهینامه بود که 3 سال طول کشید. حالا میخوام بهتون بگم چرا. بچه توی ژاپن کلا 2 تا حالت بیشتر گواهینامه نمیتونین بگیرین. یک اینکه شما گواهینامه حالا ایرانی یا حالا هر ملیت هر کشوری دارید، میاد ژاپن گواهینامه‌تون رو چنج میکنین به خود ژاپن. حالا این چه جوریه پروسش؟ بچه شما اگه گواهینامه ایرانی داشته باشین و بخواید بیاین ژاپن گواهینامه ژاپنی بگیرین، اینجوریه که شما میرین منکیو سنتر محلتون یا همون اداره راهنمایی رانندگی محلتون و اونجا شما میگید که من میخوام گواهینامه‌مو چنج کنم، گواهینامه ایرانو دارم. اونجا همون موقع احتمالاً خیلی سریع بهتون یه برگه 10 سوالی میدن که به زبان فارسی هم هست، خیلی هم سخت نیستش. یعنی فکر کنم کل امتحانو اگر که بلد باشین 1 دقیقه میزنید تموم میشه. بعد بهتون یه تایم میدن. حالا چیبا که اینجوری بود، هر شهری فرق میکنه. توی چیبا اینجوری بودش که بهتون یه تایم میدن و بهتون میگن که طی این تایم شما بیاین اینجا و امتحان شهری بدین. که من 8 دفعه اینو رد شدم. 8 دفعه دروغه، نه 5 دفعه من رد شدم و نمیدونستم چرا، واقعا نمیدونستم چرا. و یکی از مشکلاتی که من داشتم و 3 سال طول کشید این بود که هر 6 ماه یک بار به من وقت میدادن. هر 6 ماه، هر 5 ماه. خیلی تایم طولانی بود. یعنی اگه یک بار رد میشدی امتحان بعدی میرفت مثلا 6 ماه دیگه. که این واسه من خیلی عجیب بود، چون تو شهرهای دیگه بچه‌ها میپرسیدم، همه میگفتن که او مثلا 2 هفته اوکی، 3 هفته میتونی بدی، چرا اینقدر طول کشید؟ گفتم بابا به خدا نمیدونم. منم این شد که من بعد از 5 بار رد شدن و بعد از کلی سوال کردن و کلاس‌های مختلف رفتن، دیدم قبول نمیشم. گفتم حتما یه جای کار مشکل داره که من نمیدونم، یا اینکه اینا واقعا منو چی میکنن، تاییدم نمیکنن، چون اینجا مشکلات تصادفینا جدیدن خیلی زیاد شده و خیلی سخت میگیرن. مخصوصا توی چیبا خیلی تصادف زیاد شده. اگه اخبار اینجا رو حالا بچه‌ای که ژاپنن بخونن حتما متوجه میشن. این بود که من چیکار کردم، رفتم سر پلن دوم، یعنی از اول از صفر اینجا شروع کنم گواهینامه‌مو بگیرم. توی فیسبوک گشتم، از بچهای پرسیدم، بچه ایرانی بودن، بچه خود ژاپن بودن، از اونها شروع کردم پرسیدن که آقا مثلا کجا کلاسش خوبه، کجا قیمتش به صرفه تره و اینا. که من یه جا توی فیسبوک پیدا کردم به اسم اوکوی بود، یه حالتی مثل واسطه بودن دیگه، واسطه بین اون مدرسه رانندگی و من. یه هزینه حدودا حالا بهتون میگم، یه هزینه حدود $3000 داشت. بعد پرداخت میکردم اول، بعد وارد این کلاس‌ها میشدم. بچه‌ها واقعا جدی میگم، نه به خاطر اینکه رد شدم و اینا، اصلا نه به خاطر اینکه رد شدم و اینا، واقعا خدا رو شکر که من این کلاس‌ها رو رفتم. چون وقتی که من اینو رفتم تازه متوجه شدم که اصلا هیچی بلد نیستم من رانندگی. جدی میگم. وقتی که اومدم اینجا خب من به چش نگاه میکردم، گفتم خیلی کار راحتیه. 5 دفعه امتحان دادم، خب رد شده بودم با اینکه نکات رو رعایت میکردم ولی وقتی رفتم اینجا متوجه شدم خیلی از نکات ریزو توی رانندگی ژاپن من بلد نیستم. بچه اینم بهتون بگم که ژاپن از سمت چپ همه رانندگی میکنن، یعنی
فرمون به سمت راسته ولی از همه از سمت چپ رانندگی میکنن، برعکس ایران. واسه همین خیلی سخت بود و من این کلاس‌ها رو شرکت کردم. یه زمانی حدود 2 هفته طول کشید. هر روز کلاس میرفتم، هر روز تمرین بهم میدادن، سر کلاس‌ها میشستیم به استاد ژاپنی میومد سر کلاس. خیلی وضعیت جالبی بود. بچهای خود ژاپنی‌ها هم حتی اونجا بودن که داشتن گواهینامه میگرفتن، چون یه مدلش هست که شما 6 ماه زمان میبره بخوای گواهینامه بگیری و قیمتش نصف تقریبا اینه. ولی خب یه سری هستن حالا مثل من چون کار میکنیم و اینا عجله داریم مجبوریم که هزینه بیشتری بدیم تا توی 2 هفته بتونیم گواهینامه بگیریم. کلاسمون خیلی فشرده بود. 2 تا امتحان بود، 2 تا تست بود، 2 تا تست رانندگی بود و 2 تا تست کتبی که اونا همه به زبان انگلیسی بود. من اونجا امتحانا رو به زبان انگلیسی دادم، تموم شد. یه امتحان هم دادم که برای تست درایو داخل خود مدرسه بود، اونم اوکی بود. بعد من فکر کردم تموم شده و اینا، خیلی خوشحال و شاد و خندون. کلاسای بعدیم شروع شد که خارج از مدرسه بود و واقعا استرس داشتم چون اصلا اولین بار بود داشتم میشستم. استادم خیلی جدی بودن استادایی که مثلا خب یه مقدار نرمتر بودن اینا، ولی فکر کنین یه آدمی که بعد از 3 سال یا 4 سال تقریبا پشت فرمون نشسته توی یه کشور دیگه، اصلا کلا لاین برعکس، فرمون برعکس و اینا، نشسته پشت فرمون شب داره رانندگی میکنه. خیلی ترسناک بود واقعا، چون جایی که من رانندگی میکردم اونا اکثرا نور نبودش. خیلی جالب بود برام. نور نبود، شب بود، تاریک بود و بهم میگفت که برو. یعنی اگه مثلا لیمیت سرعت 50 تا بود بهم میگفت حتما برو. واقعا ترسیده بودم اون موقع، ولی خب اون باعث شدش که من ناخودآگاه ترسم ریخت. یه سری قانونای نانوشته داره ژاپن که اونا رو شما باید حتما رعایت کنین تا تصادفی یا یه مشکلی پیش نیاد. همون قانونا رو احتمالاً حالا ایران هم داره به یه مدل دیگه، ولی اینجا هم مدلش فرق میکنه که اون قانونای نانوشته رو من توی همون کلاس‌ها یاد گرفتم. واسه همین میگم که خدا رو شکر که من این کلاس‌ها رو رفتم و توی اون کلاس‌ها قبول نشدم، چون اگه اونا رو قبول میشدم شک ندارم که یه سری جاها به مشکل میخوردم و شاید تصادف هم حتی میکردم، چون وقتی که اونا رو بهم استاد توضیح میداد مثلا اینجوری بودم که یعنی چی، برام عجیب بود. خلاصه این که درگیر این موضوع بودم، درگیر گواهینامه بودم توی این کلاس‌ها. بچا اگر میایین ژاپن، پیشنهاد من اینه که حالا اگر که واقعا مشکل هزینه ندارید وارد این کلاس‌ها بشین، چون ریز به ریز جزئیات رو بهتون یاد میدن، ریز به ریز، جزء به جزء بهتون یاد میدن و از همه مهمتر اینکه شما توی این کلاس‌ها با یه سری ژاپنی‌ها آشنا میشین که همسن و سال خودتونن، حالا یا حتی کوچیک‌تر. اونجا دارن مثل شما یاد میگیرن، شما هی مجبوری ژاپنی صحبت بکنی، دوستای جدید پیدا می‌کنی، چالش‌های جدید داری توی زندگیت. خیلی برای من جالب بود این کلاس‌ها و هیچ فرقی با مدرسه ژاپنی نمی‌کنه. توی ایران خب خیلی فرق می‌کنه، نامه گرفتن و اینا اصلا شبیه به مدرسه نبود، ولی اینجا قشنگ کپی مدرسه است، هیچ فرقی نمیکنه. همونجوری استاد میاد، همونجوری برپا، همونجوری بشین، تخت گچی و اصلا خیلی فاز مدرسه داره. تجربه جالبیه اگر که واقعا مشکل هزینه‌شو ندارین، تجربه جالبیه به نظرم. حتما اگه اومدین ژاپن این کارو بکن. بچه این بود پروسه گواهینامه من و یه پروسه‌ای که 3 سال تقریبا درگیرش بودم، مخصوصا تو این 2 ماه اخیر، و امیدوارم که بتونم کمکتون کرده باشم توی این ویدیو. خیلی ویدیو کلی بود، نخواستم که خیلی دیگه وارد جزئیات بشم، حوصله‌تون سر بره. بعد از 2 ماه هم دارم ویدیو میذارم، واقعا خیلی برام تازگی داره این قضیه. اگر که سوالی دارید، اگر که پیشنهادی دارین یا یه پیشنهاد ویدیویی دارین، حتما برام کامنت بکنین. بابت اینکه ویدیو یه مقدار طولانی میشه واقعا منو ببخشید. امیدوارم که این ویدیو به درتون خورده باشه. دوستتون دارم. تا ویدیو بعدی مراقب خودتون باشین. به زودی میبینمتون، خیلی طولانی نمیشه. دمتون گرم.